خیلی وقتی اونجایی، اصلا متوجه اومدنت نشدم. الان اومدم، رفته بودم پیش یوسف. من برم یوسف رو بخوابونم، دیر وقته، باید بخوابه. عدالت خوابوندتش، خیلی وقت خوابیده. خدای من، کاش خودم میخوابوندمش. تو امروز به اندازه کافی خسته شدی، واسه همین گفتم عدالت این کارو بکنه، مشکلی نداره. راستی ایدت خیلی خوب بود، به لطف تو پروژه یه موضوع تبلیغاتی داره. امیدوارم به شرکت کننده ها بر نخورده باشه. اونا آموزش دیدن، تحصیل کردن، اما من... خودتو دست کم نگیر، اونا فقط پروژه رو مثل یه کار میبینن. اینطوری اونا با ارزشترین قسمتش، یعنی احساساتو کم میکنن. تو یه پنجره واقعی واسه شون باز کردی، یادشون انداختی که عشق که خونه رو آشینه میکنه. الان نقطه درست پروژه رو دوباره بازسازیش میکنن، اونم به لطف تو. خوشحال شدم تونستم کمک کنم. اینجا یامان، منم دنبال تو بودم. الان با مسئول تبلیغات حرف زدم، میگن به موضوع تبلیغات چیز دیگه اضافه کنیم یا نه. حرفم ها گفتم. راستشو بخوای یه چند تا چیز هست که به دلم نمیشینه. اگه وقت داریم بریم یکم دربارشون حرف بزنیم. من حرفم ها زدم، از این به بعد تو موضوع هیچ تغییری به وجود نمیاد. اگه چیزی خوب متوجه نشدی از صاحب ایده بپرس، اون خیلی بهتر از من واسط توضیح میده. خیلی خوب، تونستی چیزی بفهمی؟ آره اقبال خانم، تو سبت ها اسم یوسف و سر کریم اغلو دیده میشه. اینو که میدونم. تو سبت ها چیزی راجع به خونه هست یا نه؟ اینو بگو. هست اقبال خانم، فقط راجع به خونه نیست، راجع به قصرم اطلاعاتی به دست آوردم. یعنی چی؟ درباره قصر چه تضمینی گرفته شده؟ تو تصمیم شرط گذاشتن یوسف نباید تو قصر دیده بشه، وگرنه تصمیم بودن سر کریم اغلو باطل میشه. با همچین وضعیتی بچه دوباره به دولت سپرده میشه اقبال خانم. با این حساب خدمات اجتماعی خونه سحر و یوسف رو میدونه، همینطوره؟ آره همینطوره، بعد از حک اذانت خونه اجاره شده، حتی اینکه از طرف فرمانداری هم کنترل شده. باشه، تو به کارت ادامه بده، اگه چیزی فهمیدی زود بهم خبر بده. چی شده؟ نه آبجی، این دختره پایین شهری دیگه داره دیوونم میکنه. یامان تبلیغات به اون بزرگی رو داد به اون دختره، چرا همچین کاری کرد؟ چی داری میگی زحل؟ چه تبلیغاتی؟ چه موضوعی؟ موضوع تبلیغات خونه های امن. نگو اون پایین شهری تبلیغ کننده بوده. ببین هنوزم از عصبانیت دستم داره میلرزه. خودتو ناراحت نکن عزیزم، اون ماره خوش خط و خال دیگه تو مشتمونه زحل جون. چطوری تو مشتمونه؟ همش از دستمون فرار میکنه، اون همیشه چند قدم از ما جلوتره. این دفعه نمیتونه از دستمون فرار کنه، یه شرطی تو حضانت یوسف هست که از ما پنهونش کردن. چه شرطی؟ تو حکم شرط نموندن یوسف تو قصر آورده شده. بودن یوسف تو قصر یه جرمه، این ولی سرپرست بودن سحر رو خیلی به خطر میندازه. اگر این وضعیت آشکار بشه، یوسف برمیگرده به خدمات اجتماعی. اگه یوسف بره، سحرم از اینجا میره. این یعنی یه پایان خوش. اینایی که شنیدم راسته؟ آره عزیزم، روزای خوب اون مار دیگه تموم شد. این دفعه برای همیشه از اینجا میره.